صدیقه طاهره سلام الله علیها جهادش چی بود؟ جهادش بیان کفر ابوبکر و عمر. هر کسی خودش را شیعه می‌داند، هر کسی خودش را فاطمی می‌داند، هر کسی که خودش را محتاج شفاعت صدیقه طاهره بیبی دو عالم، مادر امام مصطفی، مادر حضرت سید الشهدا، مادر 11 امام یوسف سلام الله علیه اجمعین می‌داند، باید چقدر نگاه بکند در این سیرت چقدر عمل کرده. ظالمین به حق امیر المؤمنین علیه السلام را صدیقه طاهره سلام الله علیها محاکمه تاریخی می‌کند. به عالم برسانید ظالم بودن ابوبکر